چیزی که همیشه مرا رنج میده در افغانستان روی است که همگی سعی میکنن که عقاید خود را دیگران تحمیل کنن. شما عقایدتان بر خودتان محترم است و هر کسی که در این جمع هست عقایدشان بر خودشان محترم است. به نظر من تحلیل بسیار خوب خانم زیوری از مسئله اعلامیه شورای علما داشتن. ما نمیتونیم که 100% همه چیز از اون را رد کنیم. بعضی از موارد هست که بیش روی از اون ما بشینیم صحبت کنیم و به تفاهم برسیم و اعلامیه که داده شده خط قرآن نیست که تعلیل ناپذیر باشه. ما به خاطر داریم که وقت قانون احوال شخصی اهل تشیع آمد همچون یک سر و صداهایی را پیش کرد، وزارت زنان 12 مورد پیشنهاد تعدیلش داد و خوشبختانه تعدیل ها پذیرفته شد. بیاییم که همدیگر را بپذیریم. وقتی من خود موافق هستم با اعلامیه‌ای که وزارت اطلاعات و فرهنگ دادن، من نمیتونم بس دید غربی به این مسئله نگاه کنم. مزدن را که امروز در غرب در پاروی موتر برهنه استاد بشم و ازش بر فروش اجناس استفاده میشم، من او را خیلی بدبختر از زن افغانستان میدانم. زنی که امروز میره با یک زن دیگر عروسی میکنن، مردی که میره با امروز با یک مرد دیگر عروسی میکنن، آیا شما آینده آزاد افغانستان را به همین چیزا میبینید؟ ما خیلی بهتر از اون هستیم، ما خیلی بهتر از اون هستیم. این عقاید خودم است، عقاید شما برای خودتان محترم هست. ببینید من به عنوان یک کارشناس از عرصه رسانه ها که لسانس ماستریم و دکترای نیم کلی که هنوز تکمیلش نکردیم در حوزه دین نیست، در حوزه ارتباطات هست، من رنج میبرم از مسائلی که امروز رسانه ها دارن. چی نمیدادیم با مردم؟ همین که بزن برادر تا میتونی چشم داشته باشی، بزن کاکای تا میتونی چشم داشته باشی، پیش از عروسی ها میتونی اولاد دار شوی، باید جناب رسانه ها گرفته شود. امروز رسانه ها زدن بدبخت و تیکه تیکه کردن جامعه ما. ما باید راههایی داشته باشیم که جامعه را اصلاح کنیم. اگر شما از تالار بنیاد آرمان شهر بیرون بریم در قرا و قصبات، من امسال 14 ولایت کشور رفتیم، 14 ولایت دور افتاده ترین ولایت کشور رفتیم. وقتی من از مردم میپرسم، مردم سیاست های ما را نمیپذیرند، مردم برنامه های رسانه ها را نمیپذیرند. هیچ گونه نظرسنجی، هیچ گونه تحلیل محتوای نسبت به محتوای رسانه ها که مردم و مردم ارائه میکنن صورت نگرفتن. ما نمیخوایم، ما دخالی خود نمیخوایم که اولاد ما یاد بگیره که غیر قانونی پیش از ازدواج هم میتونه طفل به دنیا بیاره. ما نمیخوایم طفل ما یاد بگیره. به عنوان یک شهروند افغان ما حق دارم، نه معین وزارت زنان، نه استاد پانتون، نه هیچ. ما یک شهروند افغان هستم. چیزی که امروز رسانه ها پخش میکنن فحشا و منکرات است، باید جلوش گرفته شود. و در قسمت از این که مردا جدا باشه، زنا جدا باشه، من فکر نمیکنم که من در صحبت های همچه چیزی کشو گفته باشم که زنان جدا باشه، مردان جدا باشه. من خودم در سر صرف درس میتونم که اکثر کسایش پسرا هست و دخترها کمتر هستن، ولی اسلام شرایط گذاشته بر زن. زن گودیگت و عروسک نیست که آرایش کرده و صفحات بگردن. با بدن برهنیش مردم عیاشی و خوشگذرانی کنن. اگر بحث باز کنیم من مجبور هستم این حرفا رو بزنم. حضور زن در اجتماع حتمی و لازمی هست. زن پیغمبر یک تجارت پیشه بود، در کنج خانه نبود. از حضرت خدیجه زنان و دختران پیغمبر معلم بودند. من افتخار میکنم که اگر کوچکترین حق جامعه مثلا من داشتم، من 20 سال است که درس میدم به این جامعه. ولی من نمیخوام که زن افغان یک گودیگک باشم که سبز و سرخ و زرد و به هزار رنگ آرایش شوم، به هزار رنگ مویاش درست شوم، در پشت رسانه ها بیایم و مردم ببخشید نگاه های خود به او سیر کنن. زن احترام شود. زن مثل یک مروارید است در داخل یک صدف. ما به او باید احترام بگذاریم، به جایگاه معنوی زن، نه به ظاهر و چهره زیبایش. بس تشکر. تشکر شما خانم مصطفی. یک سوال دیگه مطرح شده بود که فکر میکنم خانم عمر خاطر میگیرید. فقط تقاضا کنم یک سوال بسیار مختصر پاسخ بدید، یک سوال از داخل سالن میگیریم و بس. شما گفتید که چه برم میشه با فرهنگ ها مبارزه کردم، فرهنگ های خوشنط ها میز در برابر زنان. ما فکر میکنم از لحاظ فرهنگ افغانستان یکیست، یک فرهنگ داره، فرهنگ متنوع، فرهنگ متنوع.
فرهنگ کل افغانستان یک فرهنگ است و ثقافت اسلامی داره و مردم از قوم‌های مختلف، زبان‌های مختلف و پسمنظرهای تاریخی مختلف همراشان یک جای در یک حد و مرز جغرافیایی زندگی میکنن. اما چیزی که مردم ها را جدا می‌سازد از سنت‌های مختلف است و روش‌های مختلف. اگر اشاره شما به این بوده باشد، ما فکر میکنم مشکل اساسی مردم در افغانستان، باز هم من برمیگردم به مسئله نظام ها در افغانستان، همیشه وقت نظام های مختلف در افغانستان دیکتاتور ماوانه بوده، حتی همین نظام دموکراسی و یا مردمی که امروز ما داریم و ادعا میشه که بر اساس رای مردم انتخاب شده دیکتاتور ماوانه است و همیشه کوشش و تلاش نظام ها به این میباشه که مردم عام، مردم توده های مردم در تنگنا باید قرار داده شود. تشویش و نگرانی مردم ما در هر مرحله تاریخی شما که ببینید آب است، نان است. یعنی ما هیچ وقت به یک نقطه نرسیدیم که مثلا مثل جامعه عرب که چند وقت بیشتر شاهدش بودیم، حداقل جوانای ما مثلا در جاده ها برایان اعتراض بکنن، از حقوقشان دفاع بکنن. چرا تشویش و نگرانی مردم ما به آب، نان به حدی است، به سرپناه به حدی است که اونا جزئی دیگه تشویشی ندارن. با می تشویش زندگی خود سپری میکنن، با می تشویش از دنیا میرن. یعنی کل زندگی مردم افغانستان همی حوطه هیره چهار اطراف کابل یا مثلا شهر مزار یا شهر هرات و یا دیگه شهر جلال آباد و دیگه شهر پیشرفته افغانستان نیست. نقطه هایی است که اگر ما بریم اونجا زندگی مردم رو ببینیم از نزدیک، واقعا ببینیم که حتی بحثایی را که امروز ما در اینجا داریم بحثای واهی به نظر میرسن. چرا وقتی حق اساسی مردم که حق خوردن و نوشیدن از وقتی تامین شده نتانه، حق سرپناه تامین شده نتانه، دیگه اضافه تر از اون ماست مردم باید توقع هم نداشته باشیم. این مشکلات ما از مرزهای سنتی، از مرزهای سنتی وقتی ما عبور کرده میتانیم که جامعه ما قانونمند شده باشه. ولی من اینجا ادعای واهی نمی کنم. من نمی گم حکومت باید قانون را تطبیق بکنه. حکومت ضعیف است، چرا قانون در جامعه تطبیق نمیشه؟ قانون من ساختن جامعه راه های بسیار مختلف داره و نه با زور ما میتونیم قانون را به سر کسی تطبیق بکنیم، نه با تشویق. ولی زمینه های اجرایی تطبیق قانون ما باید در جامعه مهیا بسازیم. همین که اشاره کردم مثلا سیر ساختن شکم مردم خودش یکی از زمینه های اجرایی تطبیق قانون است. تا مردم بتوانند با فکر آرام متوجه قانون من شدن جامعه شان خودشان سهم بگیرند. ما نمونه های بسیار خوبی در 10 سال گذشته داشتیم. تا 10 سال پیش بعید به نظر می رسید که مردم برایان به صندوق رای بدهند. میلیون ها دلار مصرف شد تا تبلیغات آن مسئولیت بگیره، تا مردم بیایند و معتقد به این شوند که رای بدهند و بالاخره آمدند. مشکل بعدیش اشتراک زنها در انتخابات بود. ما نه تنها اشتراک زنها را در انتخابات داشتیم، بلکه حتی سوء استفاده ها از انتخابات زنها هم صورت گرفت. زنا خودشان در بیرون حضور نداشتن یا داشتن، از نامشان استفاده شد در بعضی از ولایت ها. و این نشان میده که نقش زنا را در انتخابات مردم درک کردن و جامعه بالاخره به جامعه قانونات حداقل در یک بود جامعه که مسئله اشتراک سیاسی زن و مرد در ساختن نظام است نهادینه شد. و ما طبیعی است که در انتخابات بعدی نمونه خوبتر خواهد داشتیم. مثل هزی دولت میتونه از زمینه های اجرایی قانونمند شدن جامعه را فراهم بسازد. در غیر از اون فکر میکنم مشکل کلان زیاد نداریم. ببینید همین امروز با وجودی که شورای علما یک اعلامیه را صادر کرده، فکر میشد که شاید بسیار جامعه را متاثر بسازه، فکر میشد که شاید تغییرات آنی را به وجود بیاره، اما میبینیم کلا سکوت در هر طرف است، هیچ نوع عکس العمل و واکنش در برابرش صورت نمیگیره. این به دلیل نیست که او بسیار قوی است و هیچ کس نمیتونه در برابرش ایستاد شود، بلکه به مفهوم دیگه است. امروز جامعه در حدی رسیده که خوب و بد از این بسیار خوب میتونه بفهمه. و متاسفانه ما این من حیث یک زن مسلمان میگم، اعلامیه شورای علمای افغانستان مایه خجالتی برام است. چرا؟ دلیل شما بر شما عرض بکنم، من حیث یک زن مسلمان برداشت، فهم و تفاسیری که در متون اصلی و اساسی قرآن صورت گرفته از آیه اول و آیه 34 سوره نساء، دو آیت است که کلن و قطعا مسائل شخصی و خصوصی یک زن و مرد صحبت میکنن. و تا بی‌پرده‌تر صحبت بکنیم، مسئله بستر زن و مرد صحبت میکنن، نه حضور اجتماعی سیاسی اقتصادی زن را. در سوره اول نساء میگه بپرهیزید از خدایی که شما را آفریدم از نفس واحده. علمای ما نفس واحدیش هم میبنن، بعد از اون چه دیگه هم میگن که و از مرد جفت و را آفریدیم و از آن زنها و مردهای بسیار. یعنی یک قسمت آیه را کلن بلع میکنن.
در حالی که نقطه اساسی، توصیه اساسی از این آیات قرآن ای است که شما مردهایی که از زن تمتع میبرید بدانید که هر دوی شما از یک نفس خلق شدین، هر دوی شما انسان هستین، هیچ نوع برتری بین تو و زنی که بنابر روایات صورت میگیره از قبرهای چپ تو ساختم کدام تفاوت وجود ندارد، چون نفس شما ماهیت شما یکی است. و آیت 34 سوره نساء بیان میکنن که قوامون علی النساء، میگه که قوامیت زن مرد بالای زن، بخاطر صحبت میکنه که در آیت بعدیش گیره تصریح میکنن چون شما نفقت هنده هستین بر زن. و همچنان در آیت خود اول که فراموشم شد برتان میگم و شما استفاده بکنید از نعماتی که خداوند حلال گردانید بر شما. تمام هر دو آیه رو شما زیر رو بکنیم صحبت میکنه که تو مردی که با یک خانم در عقد نکاح هستی، در برابر روابط زناشویی که داری تو مکلف هستی که نفقهش فراهم بکنی، مسئولیت زندگیش فراهم بکنی، در نهایت عدالت باش رویه بکنی و هیچ نوع تفاوت، برتری و تبعیض اعمال نکنی. و میگه که بترسید از خدای شما را آفرید. و واقعا ما بسیار متاثر میشم از اینکه شورای علمای افغانستان، اجازه بدید چون بسیار موضوعی باریک است، متاثر میشم که شورای علمای افغانستان که ما به چه چشمی با اون نگاه میکنیم، از چه توقعی داریم، چه رو بر ما الهی حسیلا صادر میکنه، در اصلی که همه چیز امروز بر مردم روشن است. مردم افغانستان هرچند بی سواد هستند ولی این به این مفهوم نیست که ما میتونیم از احساساتشان سوء استفاده بکنیم و قرآن به این وسیله سیاسی بسازیم به خاطر بدست آوردن مثلا خواسته های طرف مقابل دولت، بیایم آیات قرآن وسیله بسازیم با مسخره بکشانیم و از استفاده بکنم. فکر کنم که جواب سوال شما تشکر از شما خانم.